غزلی رو ره؟ جانم قرص نمی بارم؟ قرصتون رو خوردید بابا. تا کی؟ تا ده شب. مهمو داری؟ ای وای بابا، بهتون گفتم آقا رحیم و دخترش. آقا رحیم؟ ها، رحیم بیشه ای. آسمون چیزی تاریک بی اب شده. تلفون کیه؟ تلفون جواده. سلام، خوبی؟ نمیتونی بری دنبالشون؟ باشه، خودم میرم با ماشین بابا فرخ. ماره دنبال کی؟ آقا رحیم. من هم میام غزلی. باشه بابا. سویچشو کجا گذاشتی؟ این چهارشنبه سویم شدید مشکل ملی. دو سه هفته مونده به شروع میکنن که پیشواز رفته باشن. بچه‌ام دیگه بابا، دلشون به همین ترقه‌بازی‌ها خوشه. کسی که مخالف شادی نیست، ولی بعضی از این ترقه‌ها این نارنجک می‌مونه، دخل آدم رو میاره. بابا دیگه خیلی داری سخت می‌گیری. میشه بریم یه جای آروم‌تر؟ آخه غزال تا چند دقیقه دیگه میرسه، این ترسان بیاد گممون کنه. من میرم آقا رحیم و شکوفه رو بیارم، شما همینجا بشینید منتظر من باشید بابا جان. باشه؟ باشه برو. دلم برای تنگ شده. امی
ابراره روزگاره دیگه. دیر نکردم بابا. یه ذره قشنگیم واقعا دلمتنگ شده بی. سلام. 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 ببخشید دیر کردم، همه جا شلوغه. شب ترق بازیه دیگه. ماشین کجا؟ اون بره، بابام گذاشتم تو ماشین. بریم؟ شما بریم، منم بیرم. حالا با یک میریم میدونی دور میزنیم، میریم او بره خیابون صاف مامونیم جلو با قدر چطوره؟ پرتی بزنید در میریم بی معرفت نامیدی میرمه غزل کجا بودی تا حالا؟ حسابی نگرانت شدم. چی شده؟ چرا پریشونی؟ گرفتار شدم. گرفتار شدی؟ یعنی نباید یه زنگ به من میزدی؟ 10 بار به تلفن کردم ولی گوشیت خاموش بود. از اون برم 2 ساعت گرفتارم و فرخ شدم. بابا؟ تو کلانتری بود، آوردمش خونه. کلانتری؟ تو چرا ماشین دادی دستش؟ یا امام زمان، یعنی؟ 1 ساعت تو خیابون سرگردون بوده، بعد جلوی کلانتری توقف کرده و رفته اونجا. چرا؟ رفته خودشو معرفی کنه؟ معرفی چیه؟ رفته بوده بگه گم شده. خوشبختانه آدرس منزل و تلفن همراهش بوده، اونم زنگ زدن به من. الان کجاست؟ کی؟ عمو فرخ؟ نه، ماشینش تو پارکینگ. کجا میری غزل؟ اصلا چرا تنها اومدی؟ آقا رحیم و شکوفه کجان؟ چی شده آقا غلام حسین؟ دلشوره گرفتم، 10 بارم تلفن زدم به گوشید. نظرم کجاست؟ حالا چرا حرف نمیزنی؟ شکوفه حالش خیلی بد بود، تو اورژانس بستری شد تا فردا. نسرینم گذاشتم کنارش بمونه. بیچاره شکوفه باباشو خیلی دوست داشت. میگم حالا یه چیزی میخوری برات بیارم؟ شامی، چایی؟ نه هیچ. Ray, Ray.
هنوزم که هنوز باورم نمیشه که دیشب چقدر با هم شوخی کردی. حالا اون مرده. آمین باش آقا حسین، تقدیر خدا بوده دیگه، اینقدر خود عذاب نده. نمیتونم رفیق 40 سالم بود، یه اون با هم بوده، چی شده غزل؟ اتفاقی افتاده؟ آقا رحیم و شکوفه کجان؟ چرا نیومدن؟ تو که منو جون به لب کردی، چی شده آخه؟ بابام کجاست؟ تو اتاقه. بابا جونم، امشب یهو کجا غیبت زد؟ من نگفتم تو ماشین بشین؟ بابا ماشینو جایی زدی؟ تصادف کردی؟ تصادف؟ نمیدونم. ولی که اون ماشینی زمین ماشین من حالا یادم افتاد، همش به خاطر یه ترقبی زرتلاک بیم، خیلی منو ترسون. بابا بعدش چیکار کردی؟ کجا رفتی؟ بعدش نمیدونم. گمونم رتم تو مسره اون ماشین مزری رو در میری بی معرفت نالوتی. میرمت اونی که زمین ماشینه. خب بعدش چی؟ بعدش نمیدونم. یهو وسط خیابون یه نفر دیم قیافش این رحیم بیشه ای. رحیم غزلم، نازاره رولم، سیکی داری گریه میکنی؟ آخرش نمیخوای بگی چی شده؟ آقا رحیم با ماشین تصادف کرد. یا حضرت عباس، کی؟ کجا؟ الان چطوره؟ بردی بهش بیمارستان، اما بیفایده بود، مرد. آقا رحیم مرد. یا خدا چه مصیبتی. بروز زنی بزن رستوران ببین چرا غذا رو نفرستده. چشم بیش همه خواهیتون باشم. متشکرم، خیلی خوش آمده، خیلی ممنون، تشکر. تو اینجا ایشو گفته جان، همه جا دنبالت گشتی. شکوفه میدونم خیلی سخته، ولی بهتره تنها نباشی. بیا پایین، همه اومدن،
اینجا تنها باشی قصت بیشتر میشه. پاشو عزیزم، پاشو بریم، اینقدر گریه نکن. بابا هم دوست داشته شیطور گریون ببین. خاله خاتون و هانی هم واسه تلفن کردن، با بهرام خان رفتن گرگان. خاله گفت زود برمیگردن. خیلی خوش آمدید. تصدیت میگم جناب رستمی، غم آخرتون باشه. متشکرم. بقای شما. نشختید خانده ای؟ عقبی هستن؟ کامران؟ عجب حواسی دارم. دیدم قیافشون آشناست. حالتون چطوره کامران خان؟ 5-6 سالی هستن دیگر ندیدیم. البته تو این شرایط حواس پرتی طبیعی هم هست. برای لطف کردی اومدی. الان چیکار میکنی؟ والا یه هتل تازه سازه که من مسئول تموم کردنشم. اینجا؟ بله، همینجا تو خورم بود. بابا حالا شما کجا دارید میرید؟ باید برگردیم بروجرد، کمال فردا کشیک داره. اما فردا از حتما میاد. آی رستمی که حسابی سنگی تمام گذاشتم، خدا از بزرگی کمشون نکنه. وظیفم بود. آقا رحیم هم رفیقم بود هم شوهرخواهرم. البته گاهی اوقات کدورت های بینمون پیدا میشد، ولی من از ته دل دوستش داشتم. خدا بیامرزتش، آدم با صفایی بود. خدا شما رو واسه این ما حفظ کنه دایی جون، همیشه هرچی زحمت گردن شماست. خب با اجازتون، خداحافظ. خداحافظشون. خدا نگهدارتون. مواظب خودتون باش. خداحافظ. رفتن و موندن دست خداست، ولی چطوری زندگی کردن دست خودمونه. البته مرگ واسه همه هست، ولی به خاطر مردن یک نفر زندگی رو نباید تعطیل کرد. هرچند که اون یه نفر عزیزترین کس ما باشه. شما دو نفر دیگه کس و کاری ندارین غیر از داییتون. هرچند که شکوفه همین چند وقت پیش لگد زد به بخت خودشو، من و سمانه رو انداخت تو هچل گنده، ولی من مثل گذشته هنوز دوستش دارم. با عزادمه، پاره تنمه، نمیخوام به زحمت بیفته و دل تنگ بشه. برای همین این دوتا اتاق والاری که واسه مهموناست میدم به شما دوتا. میاین همونجا پیشم میمونین. دایی جان اما... دایی جان ممنون، دست شما درد نکن. داییتون درست میگه، بهتره یه مدت از اون خونه دور باشید. بله، خصوصا تو شکوفه با اون دل نازکه. نمیخوام در همسایه ها صدای گریه تو رو بشنون. ناسلامتی تو خواهرزاده ای منه، قوی باش. تو ایام عید که نمیشه همش گریه کرد. اون خونه اجاره ای رو تحویل بدیم بیاین اینجا. نه موقتی ها، برای همیشه. آخه دایی جان نمیشه که... شکوفه دو روز دیگه بهروز برمیگرده پادگان. تو تنها تو اون خونه اصلا نمیشه، فکرش هم نکن. آره، روزا این مادزده ها خیره بشید به در دیوارا، شبا این خوابزده ها را بیافتید تو اتاقا. شکوفه جان دایید خیر و صلاحتون میخواد، منم هر کاری از دستم بر بیاد براتون انجام میدم. گذشته ها دیگه گذشته، ما دیگه الان یه خانواده ایم. اگه اجازه بدید من میخوام یه مدت دیگه اونجا بمونم. چرا؟ مگه تو اون خونه چه خبره؟ گنج قایم کردین؟ گنج من بابام بود که رفت، الان ها فقط خاطرهاش بود. سخت میدونم دل میکنم. عزیز من
ما همه مثل خودت قصه دار فقدان آقا رحیمی، ولی اون خونه فقط ناراحتی و اندوه تو رو بیشتر میکنه. ولی من اونجا رو دوست دارم. نمیدونم که یه دفعه بیل کنم بیا بیا جای دیگه. خیر، نروت میخواهن این در سنگ. الانم با اجازتون برم یکم به خونه برسم. بفرمایید. خیر پیش. بهروز تو کجا میری؟ با شکوفه میره خونهشون، خواهرشه، نمیتونه که تنهاش بذاره. من میرسون همشون. وای از دست این شکوفه. دایی جان دست شما درد نکنه، با اجازتون. آقا کمال کی تموم میشه؟ چیزیش نمونده، یه نیم ساعت دیگه تموم میشه. ممنون. یه دنده عین بابای خدا بیاموزه، اون وقت من دارم به برادرش دختر میدم. آقا مظفر، بهروز اصلا شبیه. آره آره، عین خودمونه، مثل خواهرش نیست، وصله یه تنمونه. از این داماد بهتر گیر نمیاریم. بازم بگو. آقا جواد قسمت می بود جون عمو فرخ. بابا جان آخه جواد کی تا حالا دروغ گفته که بار دومش باشه؟ یعنی محیط که موشو مینو ماشین نبیمه؟ عمو فرخ گوشو هیچ خبری نبیه. هیچ کم زیر ماشین نرده، اما من یه بیمارستان یادمه، نونم امسال بی پارسال بی داشتیم تو جلو بیمارستانه که رد میبیم دیم صدا بوق ماشینا ترقه میزن شروع بی. بابا شما تصادف نکردین، با هیچ کس تصادف نکردین. پسی چی مهک؟ فکر میکنم یه اتفاقی افتاد. یعنی خوب اینه؟ آره حتما خواب دیگه همو جان. الان نگم به اتاقا دیگه هم استراحت که حالت بهتر با. نورم سی چی چند شوی خوب بد میینم، همش خوب میینم، ترقه تصادف. ای پره ایم آقا کو قرار بیا بیایی که اما فرخ به هیچ وجه نباید بفهمه آقا رحیم چجوری و کجا مرحوم شده. اگه ماشینش رو پلیس شناسایی کنه چی؟ تا حالا که خبری نشده، کار دیگه هم از دستمون برمیاد. فقط باید جبران کنم. چی رو؟ اشتباه بابا رو. اون زمین بابا رو میفروشم، پولش رو میدم بچه های آقا رحیم بابت دیه بابای خدا بیامرزش. ولی قرار بود که با پول زمین تو خرم‌آباد کار را بندازیم، پولای خودم کفاف نمیده. همه اون پول مال اوناست. پس یعنی؟ یعنی وام بگیر، یعنی شریک بگیر، یعنی نمیدونم، خودت ببر جلو. باش هر جور سلام میدونی. نیما
نمیخواد زحمت بکشی شکوفه جان. ببین من فکر کردم حرفای دایی همچین بیراه هم نیست. بعدم من یکی دو روز دیگه برمیگردم پادگان. تو هم بهتر تا وقتی من نیستم بری پیش دایی اینا. درسته که هممون از این خونه خاطره داریم. ولی نباید بذاریم خاطرهای گذشته آیندمون رو نابود کنه. یا حداقل تحت تاثیر قرار بده. بعدم شکوفه زیاد با دایی مخالفت نکن. ممکنه مخالفت‌های تو ضررش به هممون برسه ها. حتی ممکنه من سمانه رو از دست بدم. تو که اینو نمیخوای؟ این شرکت جاییه که هر جوونی تو این شهر آرزو داره شغلی توش داشته باشه. شرکت گردشگری با مأموریت بزرگ. مشتری های ما خارجی ها هستن، اونایی که برای دیدن این آب و خاک علاکن. دایی جون من بهتون قول میدم بدون خستگی یه نفس شبانه روز کار کنم. فقط اجازه بدین خدمتم تموم شه. پسر جان فقط زور و بازو و کار نیست که باید بیاری شرکت. پول، دارایی، حق و سهم. اینجا یه شرکت فامیلی میشه. اسم شما دو نفرم اضافه میشه به سه نفر قبلی، یعنی خودم، سمانه و شیرین خانم. دست شما درد نکنه دایی جان. ببخشید دایی جان ولی شکوفه میخواد بگه ما که دارایی نداریم. هست هست، این رازیه که مدتها پیش من مونده، حتی زنداییتونم ازش خبر نداره. فکر کنید شما دو نفر گنجی داشتید که مادرتون سپرده به دست برادرش، اما به شرطها شروطها. ای خدا دایی جون نفسم گرفت. آره حق داری، لقمه گلوگیریه. یهو آدم برسه به مال و منالی که اصلا فکرشم نمیکرده، معلوم که ذوق زده میشه. بابا امروز دیگه مرموز نباشین تو رو خدا، تعریف کنین برامون. قضیه مربوط به یه زمین موروثیه، مال من و خواهرم، یعنی مادر شما دوتا. تو روستای بیشست، سنگلاخ و بیمصرفه، 40 سالی همینطوری افتاده. منم فراموشش کرده بودم، ولی چند شب پیش به یادش افتادم. قبل از اینکه خبر تصادف آقا رحیم خدا بیامرز رو بشنوم، الان من قیم شما هستم، باید امانتی شما رو به دستتون برسونم. دایی جون یعنی من و شبنم و شکوفه زمین داریم تو بیشه؟ یعنی شریک میشیم باهاتون؟ جیب ندوزیم برای خودتون. حالا خیلی مونده تا شراکت با دایی. تو اون زمین با دایی شریکی، ولی به شرط ها شروط ها، که من راضی بشم سهمتون رو بخرم. ولی بابا اون زمین همجور بیمصرفه، به درد نخوره، ولی بالاخره زمینه دیگه، ممکنه یه روزی ارزش پیدا بکنه. ولی الان بهانه ای شده که من روی شما دوتا سرمایه گذاری کنم و بشین شریک شرکت من. سهمتون رو منصفانه قیمت میذارم و به جاش سهام شرکت به نامتون میکنم. خب برای شما دو سر برده؟ دایی جون قبول قبول، من که هستم. باریکلا، معلومه عقل تو کلت داری. تو چی میگه شکوفه؟ دایی جان من میخوام درس بخونم. راجع به اون زمینم نمیدونم، باید با شبنم صحبت کنیم، بالاخره اونم شریکه. اگه بهونت شبنم، اون با من سهمشو میدم. حرف دلتو بزن. اگه اجازه بدین راجبش فکر کنم. یعنی به حرف دایی شک داری؟ خدا نکنه دایی جان، اخه این چه حرفیه؟ پس چی؟ نکنه مثل دفعه پیش میخوای فکر کنی که همه چی خراب کردی؟ آروم باش دختر، اون قضیه تموم شده. ولی مصیبتش که هنوز تموم نشده. الان جاش نیست. خب حرف آخر. باید فکر کنم دایی جان.
من چند دقیقه دیگه برمیگردم. تو چرا انقدر خودخواهی شکوفه؟ بابا عقل و تجربهش از همه ما بیشتره. وقتی چیزی میگه فقط بگو چشم. قدبازی چیه تو در میاری؟ قدبازی کدومه؟ من فقط گفتم باید فکرامو بکنم. یعنی عقل بهروز نمیرسید که زود موافقت کرد؟ شکوفه جان، اینجوری داری زندگی هممونو به هم میزنی. من؟ بله، شما دخترمه نازنین، آتشی که روشن میکنی، دودش میره تو چشم من و بهروز. من فقط تو فقط میخوای خودتو گنده و عقل کل نشون بدی. شکوفه، دایی از دستت ناراحته. ممکنه بهروت نیاره، ولی ناراحته. با این کارات بهونه دستش نده که هم خودتو بندازی تو اچلم زندگی منو خراب کنی. خب؟ الو، سلام زنده‌ای. خیلی ممنون، خوبم. پس بهروز رسید همدان، خدا رو شکر. به من که خبر نداد، گمونم از من دل خوره. نه، من که این چیزا رو به دل نمیگیرم هیچ وقت. من همین جام دیگه، خونم. نه، دارم درس میخونم. خیلی ممنون، مزاحمتون نمیشم. بله، شام خوردم. نه خیلی ممنون، همینجا راحت ترم. نه ممنون. به دایی جان سلام خیلی برسونید. شبتون بخیر. خداحافظ. کیه این وقت شب؟ بله؟ شکوفه جان، ما هممون داغدار شدیم. خدا رحمتش کنه، روحش شاد. بابا هم سلام رسوندن، تسلیت گفتن. خیلی ممنون، واقعا لطف کردین که اومدین. این چه حرفیه میزنی عزیزم؟ تو واسه من مثل هانیه هستی. آقا بهرام نیومدن خرم آباد؟ بابا گرگان موند، میخواستی چند تا اسب با خودش بیاره، ولی ما فورا اومدیم که تو تنها نباشی. بازم ممنون. شکوفه جون، تنهایی؟ بهروز تا امروز اینجا بود. پاشو بریم خونه ما. راست میگه، هانیه هم تو خونه تنهاست. پاشو. خاله خاتون دیگه خودتون که میدونین ممکنه از بیشه مهمون برسه. الان همه درگیر خرید عید هستن، کسی نمیاد اینجا. به هر حال خونه باشم بهتره. اگه بیام خونه شما ممکنه دایی جان دلگیر بشه. داییت؟ به او چه دخلی داره؟ پیش پای شما زنده‌ای تلفن زد، اصرار داشت که برم اونجا. حالا اگه بیام خونه شما فکر میکنن که به اونا بی‌محلی کردم. البته خود زنده‌ای که نه، دایی جان خیلی حساسن. مامان راست میگه، شما با حمید برین، من پیش شکوفه میمونم. حمید آقا؟ مگه با ایشون اومدی؟ چرا نیومدن تو؟ پس تو ماشین منتظره، نخواست مزاحمت بشه. مزاحمت چیه؟ اینجا خونه خودشونه. قربون محبتت. خیلی خوب، پس من میرم، ولی فردا منتظرتم. دیر نکنی یا. باشه چشم. نسرین نگفت کجا میره؟ رفونه خالش، گمونم شبم همونجا بمونه. بهش بگین حالا که بعد مدت ها من تونستم بیام اینجا، خانوم نیست، نوبت ما میشه. باشه. الان یک ساعت داری کجا رو میگیری؟ خونه آقا رحیمو. نمیدونم چرا خط نمیده. بیچاره آقا رحیم، خیلی مفدست رفت. خدا رحمتش کنه. خدا بیامرزه. الو؟ سلام شکوفه جان، خوبی؟ من طاهره هستم. سلام،
احوالت چطوره؟ خوبم، خدا رو شکر. ببخشید دیر زنگ زدم شکوفه جان. من یه چند روزی نبودم، اطلاع نداشتم. امروز دایی جان به هم گفت. به تسلیت میگم. هرچند میدونم غمت خیلی سنگینه. ممنون. به هر حال تقدیر پدر من این بود دیگه. آقا رحیم مرد خیلی خوبی بود. خدا بیامرزتش. میگم شکوفه جان، هر کاری داشتی که از دست من برمیاد به هم بگو. الو؟ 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 قد شو؟ کی بود؟ طاهره بود، داشت حرف میزد یهو صداش رفت. چیزی راجع به حمید نگفت؟ نه. خواهش میکنم، وظیفه‌ام. خیلی مواظب خودت باش. بشم مرسی قدمت قربونت. به مامان خیلی سلام. بزرگیتون مرسی. ببخشید اینجا منزل آقای رحیم مرادیه؟ بله. شما دخترشون هستین؟ من دخترشون هستم. سلام خانم. سلام. امری داشتی؟ فوت پدرتون تسلیت میگم. فرمانده تصادف ایشون رو از تهران به اینجا فرستادن. یعنی طرفو پیدا کردن؟ هنوز نه. چون این پرونده شاکی خصوصی نداره. به همین جهت من دخترشون. من شاکیه. تنها فرزند اون مرحومی؟ نه، یه خواهر و یه برادر دارم. اینجا هستن؟ نه. برادرم خدمت سربازیه. خواهرم هم ساکن بروجرده. پس یادت کنین فردا تشریف بیارین مرکز پلیس. طبقه دوم اتاق 18. اجالتاً اینجا رو میذاره فرمایید. هیچ ردپایی پیدا نشده؟ هنوز نه. سلام غزل جان، شکوفه. انشالله همه بلاها از تو و خانوادت دور باشه. نیومده بودی خورم آباد، گفتم زنگ بزنم حالتو بپرسم. راستش امروز از کلانتری اومده بودن دم خونه. الو؟ الو غزل جانم، راستش بابا خیلی مریض بود، وگرنه من و جواد آقا می اومدیم خورم آباد. آره دیگه، داریم حاضر میشیم واسه اسباب کشی برگردیم ولایت. خب حالا ماموری چی میگفت؟ نه اینجام خبری نیست. خب اگه باشه اول پلیس میاد پیش تو دیگه. باشه باشه عزیزم، مواظب خودت باش. خدافظ خدافظ.